ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های عزیز خوانش داستان پادشاهی اشکانیان را آغاز کرده بودیم. حکایت شده بود که پس از اسکندر بگذشت سال 200، تو گفتی که اندر جهان شاه نیست. نکردند این یاد از آن از این، برآسود یک چند روی زمین. از شاه ایران دارای ناکام پسری مانده بود با نام ساسان که پس از مرگ پدر به هندوستان فرار کرد و به زاری بمرد. نسل چهارم او که نیز ساسان نام داشت نزد شبانان بابک شاه استخر بهر کارپرسی آمد. در یک مدت کوتاه شد کارگرمرد و پسند و سرشبان تعیین گشت. شب بابک خواب دید که ساسان بر پیل ژیان نشسته است و همه بر او نماز میبرند. بزرگان فرزانه و رایزنش تعبیر گفتند که ساسان شاه خواهد شد. بابک سرشبانش را دعوت کرد و از اصل و نسبش پرسید. ساسان سراول بترسید و پاسخ نداد، ولی بعد وعده بابک که بر تو نسازم به چیز گزند، بدارند شادان دل و ارجمند، گفت که پوری ساسان نبیره شاه اردشیر یادگاری اسفندیار و گوشتاسپ است. بابک ساسان را خلعت نو بخشید، برایش کاخ پرمایه بنیاد کرد و دخترش را به او داده سرافرازش نمود. از آن خانداری پسری به دنیا آمد که اردشیرش نام کردند و مردم اردشیر بابکانش می خواندند. چون اردشیر بزرگ در فرهنگ و دانش و رزم و بزم بی‌نظیر گشت، شاه ری اردوان او را به بارگاه خیش خواند. چون 4 پسر خیش عزیزش می داشت و از او جدایی نداشت. بار اردوان با پسران و اردشیر به شکار رفت. در آن شکارگاه اردشیر بزد بر سرین یک گور نر، گذر کرد بر گور پیکان و پر. اردوان از آن شکار عجیب در حیرت شده پرسید که کاری کیست؟ چنین داد پاسخ بدو اردشیر که این گور را من فکندم به تیر. ولی پسر اردوان اصرار کرد که گور را او زده است. اردشیر گفت که اگر چنین چالاکی، اینک کمان و دشتی بیکران، کو جفت این گور را چنین شکار کن؟ اردوان از این سخنان در خشم شد که تو چی حق داری تازی فرزند من بگذری، بلندی گزینی و کنداوری، بیرو به سرای اسپان که جایت آنجاست. اردشیر به بابک نامه نوشته عرض حال کرد. بابک پندش داد که ای کم خرد نورسیده جوان، چو رفتی به نخچیر با اردوان، چرا تاختی پیش فرزند اوی؟ تو از چاکرانی نه پیوند او. عیب او نه، جرم خودی توست،
و اکنون سر زیر فرمانش ببر و دلش را بیاب. تیفاقا اردوان را گلنار نام کنیزک بود، بسا خوبروی و خوشبوی. روزی از آن کاخ بلند اردشیر را دید و به او دل داد. با کمند نزد او فرود آمد و اظهار محبت کرد. در این میان بابک از جهان درگذشت و اردوان پارس را به پسر بزرگ خویش بخشید. از این کار شاه اردشیر سخت رنجید، دل از داد او شست و دیگر پیوسته رای و راه گریز از وی می جست. ستاره شناسان اردوان به او گفتند که بگریزد از مهتر کهتر، سپهبد نژاده و کنداوره که جهان را بگیرد به خم کمند. اینک ادامه قصه اردشیر و گلنار را از داستان پادشاهی اشکانیان بشنوید. گوینده ها گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، عبدالرشید خوجم قلوف، نظر یزدانی و بنده. گریختن اردشیر با گلنار. چو شد روی کشور به کردار قیر، کنیزک بیامد بری اردشیر. چو دریا برآشفت مردی جوان، که یک روز نشکیبد از اردوان. کنیزک بگفت آنچه روشن روان، همی گفت با نامور اردوان. سخن چون ز گلنار از آن سان شنید، شکیبایی و خاموشی برگزید. دل مرد برنا شد از گفته تیز، و آن پس فزون جوست راه گریز. بدو گفت گر من به ایران شوم، زیرای سوی شهری دلیران شوم. تو با من سیگالی که آی برا، گریدر بباشی به نزدیک شاه. اگر با من آیی توانگر شوی، همان بر سر کشور افسر شوی. چنان داد پاسخ که من بندم، نباشم جدا از تو تا زندم. همه گفت با لب پر از باد سرد، فرو ریخت از دیدگان آب زرد. چنین گفت با ماه روی اردشیر، که فردا بباید شدن ناگزیر. کنیزک بیامد به ایوان خیش، به کف برنهاده سر و جان خیش. چو شد روی گیتی ز خورشید زرد، به هم اندر آمد شب لاجورد. کنیزک در گنج ها باز کرد، ز هر گوهر جستن آغاز کرد. ز یاقوت و از گوهر شاهوار، ز دینار چندان که بودش بکار. بیامد به جای که بودش نشست، بدان خانه بینها گوهر به دست. همی بود از آن کار با رنج و درد، ز هر گونه اندیشه ها یاد کرد. که تا چون گریزد ز شاه اردوان، چگونه شود کار او با جهان. همی بود تا شب برآمد ز کوه، بخفت اردوان جای شد به گروه. ز ایوان بیامد به کردار تیر، بیاورد گوهر بری اردشیر. جهانجوی را دید جام به دست، نگهبان اسپان همه خفته مست. کجا مستشان کرده بود اردشیر، که او خواست رفتن به شب ناگزیر. دو اسب گران مایه کرده گزین، برا خور نهاده همان زیر زین. جهانجوی چون روی گلنار دید، همان گوهری سرخ و دینار دید. همه گفت که اکنون بباید شدن، نباید به اندوه فزون زین بودن. مگر یابم از چنگ این اژدها، بدین روزگار جوانی رها. همان در زمان
پیش بنهاد جام، بزد بر سری تازی اسپان لگام. بپوشید هفتان خود برنشست، یکی تیغ زهراب داده به دست. همان ماه رخ بر دیگر بارگی، نشست و برفتند یک بارگی. از ایوان سوی پارس بنهاد روی، همی رفت شادان دل و راه جو. آگاهی یافتن اردوان از کار گلنار و اردشیر. چنان بود که به ماه روخ اردوان، نبودی شب و روز روشن روان. ز دیبا نبرداشتی دوش و یال، مگر چهر گلنار دیدی به فال. چو آمدش هنگام برخاستن، به دیبا سری گاهش آراستن. کنیزک نیامد به بالین اوی، برآشفت و پیچان شد از کین اوی. بدر بر سپاه ایستاده به پای، بیاراستد تاج و تخت و سرای. ز درگاه برخاست سالار بار، بیامد بر این نامور شهریار. بدو گفت گردن کشان بردرند، هر آن کس کجا مهتری کشورند. پرستندگان را چنین گفت شاه، که گلنار را از چی بست است و راه. چرا او نآید به بالین من، مگر باشدن در دلش کین من. بیامد همان گاه مهتر دبیر، که رفت است بیگاه دوش اردشیر. ابا خود ببرده از خنگ و سیاه، که بود باره نام بردار شاه. همان گاه شد شاه را دلپذیر، که گنجور او رفت با اردشیر. دل مرد جنگی برآمد ز جای، به بالای بور اندر آورد و پای. سواران جنگی فراوان ببرد، تو گفتی همه راه آتش سپرد. به رهبر یک نامور دید جای، بس اندرو مردم و چار پای. بپرسید از ایشان که شبگیر حور، شنیدید آواز نعل ستور. دو تن برگذشتند پویان براه، یکی باره خنگ و دیگر سیاه. یکی گفت از ایشان که ای در گذشت، دو تن با دو اسب اندر آمد به دشت. به دم سواران یکی غرم پاک، چو اسب همه بر پراکنده خاک. به دستور گفت آن زمان اردوان، که این غرم بار چرا شد دوان. چنین داد پاسخ که آن فر اوست، به شاهی و نیک اختری پر اوست. گر این غرم دریابد او را متاز، که این کار گردد بر ما دراز. فرود آمد این جایگه اردوان، بخورد و برآسود و آمد دوان. همی تاختند از پس اردشیر، به پیش اندرون اردوان و وزیر. جوان با کنیزک چو باد دمان، نپرداخت از تاختن یک زمان. کی را یار باشد سپهری بلند، برو برز دشمن نآید گزند. از این تاختن رنجه شد اردشیر، بدید از بلندی یکی آبگیر. جوان مرد پویان به گلنار گفت، که اکنون که با رنج گشتیم جفت. بباید بری چشمه آمد فرود، که شد باره و مرد بی تار و پود. بباشیم بر آب و چیز خوریم، وزان پس به آسودگی بگذریم. چو هر دو رسیدند نزدیک آب، به زردی دو رخساره چون آفتاب.
همی خواست آمد فرود اردشیر، دو مردی جوان دید بر آبگیر. جوانان با آواز گفتند زود، عنان و رکابت بباید بسود. که رستی ز کام و دم اژدها، کنون ایستادن نیارد بها. نباید که آیی به خوردن فرود، تنی خویش را داد باید درود. چو از پند و گوی آن شنید اردشیر، به گلنار گفت این سخن یاد گیر. رکابش گران شد سبک شد عنان، به گردون برآورد رخشان سینان. پس اندر چو بادی دوان اردوان، همی تاخت با رنج تیر روان. بدانگه که بگذشت نیمه ز روز، فلک را بپیمود گیتی فروز. یکی شارسان دید با رنگ و بوی، بسی مردم آمد به نزدیک اوی. چونین گفت با موبدان نامدار، که کی برگذشت آن نبرده سوار. چونین داد پاسخ بدو رهنمای، که شاه نیک اختری پاک رای. بدانگه که خورشید برگشت زرد، بگسترد چادر شبی لاژورد. بر این شهر بگذشت پویان دو تن، پر از گرد و به آب گشتد دهن. یکی غورم تازان زی دمی سوار، که چون او ندیدم بر ایوان نگار. چونین گو با اردوان کد خدای، که ای در مگر باز گردی بجای. سپه سازی و سازی جنگ آوری، که اکنون دگرگونه شد داوری. که بختش پسی پشتی او در نشست، از این تاختم باد ماند بدست. یکی نامه بینویس نزدی پسر، به نامه بگو این سخن سر بسر. نشان بیابد مگر زردشیر، نباید که گردد همان غرم شیر. چو بشنید از او اردوان این سخن، بدانست کآواز او شد کهن. بدان شارسان اندر آمد فرود، همی داد نیکی دهیش را درود. نامه نوشتن اردوان به بهمن پسر خود درباره گرفتن اردشیر. چو شب روز شد بامدادی پگاه، بفرمود تا باز گردد سپاه. بیامد دو رخساره هم رنگی نی، چو شب تیره گشت اندر آمد برای. یکی نامه بنوشت نزدی پسر، که کژی به تاج اندر آورد سر. چنان شد ز بالین ما اردشیر، کزان سان نرفت از کمان هیچ تیر. سوی پارس آمد بجویش نهان، مگوی این سخن با کس اندر جهان. گرد کردن اردشیر لشکر را.
از این سو به دریا رسید اردشیر. به یزدان چنین گفت که ای دستگیر، تو کردی مرا ایمن از بدکنش، که هرگیز مبیناد نیکی تنش. برا سود و ملاح را پیش خواند، ز کار گذشته فراوان براند. نگه کرد فرزانه ملاح پیر، به بالا و چهر و بر اردشیر. بدانیست کو نیست جز کی نژاد، ز فر و ز اورند او گشت شاد. بیامد به دریا هم اندر شتاب، ز هر سو برافکند زورق بر آب. از آگاهی نامدار اردشیر، سپاه انجمن شد در آن آبگیر. هر آن کس که بود بابکی در ستخر، به آگاهی شاه کردند فخر. دیگر هر که از تخم دارا بودند، به هر کشوری با مدارا بودند. چو آگاه گشتند از اردشیر، ز شادی جوان شد دل مرد پیر. همی رفت مردم ز دریا و کوه، به نزدیک برنا گروه ها گروه. ز هر شهر فرزانه و رای زن، به نزد جهانجوی گشت انجمن. زبان برگشاد اردشیر جوان، که ای نامداران روشن روان. کسی نیست زین نامدار انجمن، ز فرزانه و مردم رای زن. که نشنید که اسکندر اندر جهان، چه کرد از فرومایگان مهان. نیاکان ما را یکایک بکشت، به بیدادی آورد گیتی به مشت. چو من باشم از تخم اسفندیار، به مرز اندرون اردوان شهریار. سزدگر مر این را نخوانیم داد، و از این داستان کس نگیریم یاد. چو باشید با من بدین یارمند، نمانم به کس نام و تخت بلند. چی گوید این را چه پاسخ دهید، مرا اندرین رای فرخ نهید. هر آن کس که بود اندر آن انجمن، ز شمشیر زن مرد و از رای زن. چه آواز بشنید بر پای خواست، همه راز دل باز گفتند راست. که هر کس که هستیم بابک نژاد، به دیدار چهری تو گشتیم شاد. و دیگر که هستیم ساسانیان، ببندیم کین را کمر بر میان. تن و جان ما سر به سر پیش توست، غم و شادمانی به کم بیش توست. به دو گوهر از هر کسی برتری، سزد بر تو شاهی و کنداوری. به فرمان تو کوه هامون کنیم، به تیغ آب دریا همه خون کنیم. چو پاسخ بدان سان شنید اردشیر، سرش برتر آمد ز ناهید و تیر. بران مهتران آفرین گسترید، به دل بر به اندیشه کین گسترید. به نزدیک دریا یکی شارسان، پی افکند و شد شارسان کارسان. یکی موبد گفت با اردشیر، که ای شاهی نیک اختری دلپذیر. سر شهریاری همه نو کنی، تنی پارس باید که بی خو کنی. وزان پس کنی رزم با اردوان، که اختر جوان است و خسرو جوان. که او از ملوک تواویف به گنج، فزون است زو بینی اندوه و رنج. چو برداشتی گاه او را ز جای، ندارد کسی زان سپس با تو پای. چو بشنید گردن فراز اردشیر، سخنهای بایسته دلپذیر. چو برزد سر از تیغ که آفتاب، به سوی ستخر آمد از پیش آب. خبر شد بری بهمنی اردوان، دلش گشت پر درد و تیره روان. نکرد ایچ بر تخت شاهی درنگ، سپاه بیاورد با ساز جنگ.
جنگ کردن اردشیر با بهمن و فیروزی یافتن. یکی نامور بود نامش تباک، ابا آلت و لشکر و رای پاک، که بر شهر جهرم بود و پادشاه، جهان دیده با داد و فرمان روا. مرو را خجسته پسر بود 7، چو آگه شد از پیش بهمن برفت. بیامد سوی نامور اردشیر، ابا لشکر و کوس و بادار و گیر. چو چشمش بروی سپهبد رسید، زی اسپ اندر آمد چنان چون سزید. بیامد دمان پای او بوسه داد، زی ساسان پیشین یکی کرد یاد. فراوان جهانجوی بینواختش، بزود آمدن ارج بشناختش. ولیکن پراندیشه شد از تباک، دلش گشت از آن پیر پرترس و باک. برا اندر از پیر آژیر بود، که با او سپاهی جهانگیر بود. جهان دیده بیدار دل بود پیر، بدانیست اندیشه اردشیر. بیامد بیاورد استا و زند، چنین گفت کز کیردگاری بلند. بریده است بیمایه جانی تباک، اگر نیست از بد دلش با تو پاک. چو آگاهی آمد ز شاه اردشیر، که آورد لشکر بدان آبگیر. چنان سیر گشتم ز شاه اردوان، که از پیرزن گشت مردی جوان. مرا نیک دل مهربان بنده دان، شکیبا دل و رازدارنده دان. چو بشنید از او اردشیر این سخن، یکی دیگر اندیشه افکند بون. مرو را بجای پدر داشتی، بران نامدارانش سر داشتی. دلی شاه از اندیشه آزاد شد، سوی آذری رام خراد شد. ستایش همی کرد پیش خدای، که باشد بری نیکوی رهنمای. به هر کار پیروزگر داردش، درختی بزرگی ببر داردش. وزان جایگه شد به پرده سرای، عرس پیش او رفت با کدخدای. سوار و پیاده همی برشمرد، نگه کرد تا کیست سالار و گرد. چو آریز برآورد 50,000، دلیران و مردان خنجرگزار. یکایک بدانست و پرسید نام، از آن لشکری گشن شد شادکام. سپه را درم داد و آباد کرد، زداداری نیکی دهش یاد کرد. چو شد لشکری چون دلاور پلنگ، سوی بهمنی اردوان شد به جنگ. چو گشتند نزدیک با یکدیگر، برفتند گردانی پرخاش خر. سپاه از دو رویه کشیدند صف، همه نیزه و تیغ هندی به کف. چو شیران جنگی برآویختند، چو جوی روان خون همی ریختند. بر این گونه تا گشت خورشید زرد، هوا پر ز گرد و زمین پر ز مرد. چو شد چادری چرخ پیروز رنگ، سپاهی تباک اندر آمد به جنگ.
برآمد یکی باد و ابری چو قیر، بیامد ز گردی سپاه اردشیر. گریزان بشد بهمنی اردوان، تنش خسته از تیر و تیره روان. پس اندر همی تاخت شاه اردشیر، ابا ناله بوق و باران تیر. بر این هم نشان تا به شهری ستخر، که بهمن بدو داشتی تاج و فخر. ز گیتی چو برخاست آواز شاه، ز هر سو بپیوست بیمر سپاه. مرو را فراوان نمودند گنج، کجا بابک آگنده بود آن برنج. درمهای آگنده را برفشاند، به نیرو شد از پارس لشکر براند. جنگ اردشیر با اردوان و کشته شدن اردوان. چو آگاهی آمد سوی اردوان، دلش گشت پر بیم و تیره روان. چنین گفت کین راز چرخی بلند، همه گفت با من خداوند پند. هر آن بد کز اندیشه بیرون شود، ز بخشش به کوشش گذر چون شود. گمان نبردم که از اردشیر، یکی نامجوی آید و شهرگیر. دری گنج بگشاد و روزی بداد، سپه برگرفت و بنه برنهاد. ز گیل و ز دیلم بیامد سپاه، همه گرد لشکر برآمد به ماه. وز آن روی لشکر بیاورد شاه، سپاهی که بر باد بربست راه. میانی دو لشکر دو پرتاب ماند، به خاک اندرون مار بی خواب ماند. ز بس ناله کوس با کرنای، جرنگیدن زنگ و هندی درای. خروشان سپاه و درفشان درفش، سرافشان شده دیغ های بنفش. 40 روز از این سان همه جنگ بود، بران زیر دستان جهان تنگ بود. ز بس کشته شد روی هامون چو کوه، شده خسته از زندگانی ستوه. سرانجام ابر برآمد سیاه، بشد کوشش رزم را دستگاه. یکی باد برخاست بس هولناک، دلی جنگیان شد از آن پر ز باک. بتوفید کوه و بدرید دشت، خروشش همه از هوا برگذشت. بترسید از آن لشکری اردوان، شدند اندرین یک سخن یک زبان. که این کار بر اردوان نیزیدیست، بر این لشکر اکنون بباید گریست. بر روز کجا سخت شد کارزار، همه بخردان خواستند زینهار. بیامد ز قلب سپاه اردشیر، چکاچاک برخاست باران تیر. گرفتار شد در میان اردوان، بداد از پی تاج شیرین روان. به دستی یکی مرد خراد نام، چو بگرفت بردش گرفته لگام. ببردش به پیش جهانجو اسیر، ز دور اردوان را بدید اردشیر. فرود آمد از اسب شاه اردوان، تنش خسته از تیر و تیره روان.
بدیشیم فرمود شاه اردشیر که رو دشمنی پادشاه را بگیر، به خنجر میانش بدو نیم کن، دلی بدسگالان پر از بیم کن. بیامد دژاگاه و فرمان گزید، شد آن نامدار از جهان ناپدید. چنین است کردار این چرخ پیر، چی با اردوان و چی با اردشیر. کی را تا ستاره برآرد بلند، سپارد مرو را به خاکی نژند. دو فرزند او هم گرفتار شد، وز او تخمه آرشی خار شد. مران هر دو را پای کردند بند، به زندان فرستاد شاهی بلند. دو بود مهتر از رزم بگریختند، به دامی بلا بر نیاویختند. برفتند گریان به هندوستان، سزدگر کنی زین یک داستان. همه رزمگه پر ستام و کمر، پر از آلتی لشکر و سیم و زر. بفرمود تا گیر کردند شاه، ببخشید از آن پس همه بر سپاه. برفت از میان بزرگان تباک، تنی اردوان را ز خون کرد پاک. خروشان بشستش ز خاک نبرد، بر آیین شاهان یکی دخمه کرد. به دیبا بپوشید خسته برش، ز کافور کرد افسر بر سرش. نپیمود کس خاک کاخش به پی، ز لشکر هر آن کس که شد سوی ری. وز آن پس بیامد سوی اردشیر، چنین گفت که شاه دانش پذیر. تو فرمان برو دختری او بخواه، که با فر و زیب است و با تاج و گاه. به دست آیدت افسر و تاج و گنج، کجا اردوان گیر کردان برنج. از او پند بشنید و گفتا رواست، همان در زمان دختری او بخواست. با ایوان او بود تا یک دو ماه، توانگر سپه بود توانگر سپاه. سوی پارس آمد زیره نامجوی، برآسود از رنج و از گفتگوی. یکی شارسان کرد پر کاخ و باغ، بدو اندران چشمه و دشت و راغ. که اکنون گرانمایه دهقان پیر، همه خواندش خره اردشیر. یکی چشمه بیکران اندروی، فراوان از آن چشمه بگشاد جوی. برآورد بر چشمه آتش کده، برو تازه شد مهر و جشنی سده. به گرد اندرش باغ و میدان و کاخ، برآورده شد جایگاه فراخ. چو شد شاه با دانش و فر و زور، همه خواندش مرزبان شهر گور. به گرد اندرش روستاها بساخت، چو آباد کردش کسی در نشاخت. به جای یکی ژرف دریا بدید، همه کوه بایست پیشش برید. ببردند میتین و مردان کار، و از آن کوه ببرید 100 جوی بار. همه راند زان کوه تا شهر گور، شدان شارسان پرسرای و ستور.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.